این ویدیو رو کمکی متفاوت شروع بکنیم. من 8 سال پیش بدون اینکه بدونم این لوکیشن کجاست، با جزئیات کامل توی ذهنم دیدمش. توی یکی از مدیتیشنام و هر سال اینجا برمیگردیم و گفتم الان که اینجام این ویدیو رو براتون بگیرم و راجبش باهاتون صحبت بکنم. ولی میبرمتون تو چون سر و صدا خیلی زیاده و اینکه به قدری گرمه که احساس میکنم که دوربین قرار اینجا ذوب بشه. پس با من همراه باشید برای اینکه یک داستان خیلی جالبی رو میشنوید و امیدوارم یک انگیزه بهتون بده برای شروع. هر کجا که هستید، هر چیزی که میخواین، یک تصویر، یک بار مدیتیشن درست شاید بتونه خیلی از تیکه های پازل رو کنار هم قرار بده و خیلی کمکتون بکنه. پس تا انتها با من همراه باشید برای اینکه فکر کنم داستان جالبی رو قرار بشنوید. با من اومدید تو. بریم سراغ اصل مطلب. من همیشه فکر می‌کردم زمان یک مسیر مستقیمه، چیزی که قرار اتفاق بیفته هنوز نیومده و گذشته برای همیشه رفته. اما یه روز چیزی رو تجربه کردم که همه این باورها رو تغییر داد. یه تصویر، یه لحظه، یه صحنه که از هیچ جا به ذهن من رسید. بدون مقدمه و بدون هیچ نشونه‌ای. من اون لحظه نمیدونستم چی باعث شده که این تصویر توی ذهنم بیاد و فکر میکردم که یک رویاست، یک تخیله. ولی سالهای بعدش اون تصویر واقعی شد. همونطور که من دیده بودم. و اونجا بود که من فهمیدم ذهن ما فقط یک دریافت کننده اطلاعات نیست. مثل یک تنظیم کننده واقعیت کار میکنه و خیلی هم قویه. چند سال پیش یک روز کاملا معمولی مثل بقیه روزا من داشتم مدیتیشن میکردم. بدون برنامه ریزی، بدون هدف، فقط انجامش دادم که ذهنم آروم بشه. اونجایی که شما هیچ دغدغه‌ای ندارید ولی داری کارهای روزانه تو انجام میدی، مثل باشگاه رفتن، مثل غذا پختن. دقیقاً حال اون روزم رو من یادمه. خیلی ناگهانی یه تصویری اومد توی ذهن من. خیلی جالب بود. میدیدم که من روی شنای سفید وایسادم، شنای سفید و نرم، هوا بی نهایت گرم، صدای دریا داره میاد، گرمای نور خورشید رو روی پوستم کاملا احساس میکردم و حس میکردم که بدنم الان اونجاست و من الان روی مبلم نیستم، توی خونم نیستم، من یه جای دیگم. و در عرض چند ثانیه این تغییر رو خیلی قوی احساس کردم و شاید این یکی از قوی ترین تصویرهایی بود که من تا اینجای کار توی ذهنم دیدم. یکی از قوی ترین ها تا به امروز، اگر که نخوام اغراق بکنم. فقط مشکل اونجا بود که من هیچ وقت همچین جایی نرفته بودم و هیچ برنامه‌ای هم برای سفر نداشتم و نه اصلا میدونستم اینجا کجاست، چون که این اتفاق 7 سال پیش افتاده و اون موقع مگه چقدر اینستاگرام پیشرفت کرده بود که ما بخوایم زندگی همه رو ببینیم، مسافرت‌های همه رو ببینیم، لوکیشن‌های مختلف رو بشناسیم. من واقعا نمیدونستم اینجا کجاست. تازه هم دانشگاه رو تموم کرده بودم و فقط دنبال این بودم که بیشتر یاد بگیرم، کجا کار بکنم. دغدغه‌م اصلا سفر نبود، فقط کارم بود، تحصیلم بود. و من اصلا کلا آدمیم، تو پرانتز بگم، که دغدغه سفر ندارم. بگم که من تو لیست برنامه ها اینه که چند تا کشور رو ببینم، اینجا برم، پیش بیاد حتما میرم، ولی دغدغه‌ش رو ندارم. شاید دغدغه چیز دیگر رو داشته باشم ولی سفر کردن هیچ وقت دغدغه‌م نبوده. خلاصه من اصلا نمیدونستم کجاست، اونجایی که رفتم کجاست، اونجایی که دیدم کجاست. فقط دیدم که یک دریای بی نهایت قشنگ، شنای بی نهایت نرم و سفید. اصلا نمیدونستم این کجاست که همچین شنایی داره. مدیتیشن تموم شد ولی اون تصویر از ذهن من نرفت و بعد زندگی شروع کرد به حرکت و خیلی جالب بود. اولین بار که من پاهام رو روی این شنای سفید گذاشتم، اونجایی که الانم توش هستیم، واقعا حس عجیبی داشتم. یه چیز کاملا آشنا. همه چیز دقیقاً مثل همون تصویری بود که من توی مدیتیشن دیده بودم. کپی شده. همون بود اصلا. و من اولش فکر کردم که یک تصادفه. اتفاق افتاده دیگه، شده. و چطوری هم اتفاق افتاد بهتون بگم. من و شریک زندگیم با هم دیگه تصمیم گرفتیم که مسافرت بریم. و به من گفتش که تو فقط چمدون رو جمع کن و تو نمیدونی مقصد کجاست، من انتخاب میکنم. چمدون رو، لباسا رو جمع بکن برای یه جای گرم. همین. من همینقدر میدونستم که ما کجا میریم تا زمانی که حالا رسیدم توی فرودگاه و بعد خب به هر حال گیت آدم میبینه دیگه، میدونه کجا داره میره. ولی من لوکیشن رو نمیدونستم.
من اصلا نمیدونستم ما داریم کجا میریم و باز هم از اون لوکیشن من تصور خاصی نداشتم چون اونجا نرفته بودم. شما 8 سال پیش رو تصور بکنید دیگه چقدر مگه پیشرفت کرده بود. وقتی که برای اولین بار من در پشتی اتاق که الان شما نمیبینید دقیقاً کنار منه باز کردم، همون بود و من واقعا شوکه شدم چون اون دقیقاً اون روز و باز شدن اون در همون چیزی بود، همون نقطه‌ای بود، همون لوکیشنی بود که من توی ذهنم دیده بودم و ذهن من 1 سال قبل از دفعه اولی که این اتفاق افتاد اون رو دیده بود. شروع کردم 2-3 متر راه رفتن از تراس تا دریا. آفتاب روی پوست دستم میخورد، شنای سفید زیر پام، همون دریا آبی روشن و همون بود دقیقاً همون چیزی بود که من سال قبلش توی مدیتیشنم دیده بودم و من اونجا فهمیدم که این اصلا تصادف نبود، اصلا اتفاقی نبود. من چیزی رو دیدم که قرار بوده 1 سال بعدش برای من اتفاق بیفته. تصور هر چیز یعنی خلق کردنش. و اینجا همون جاییه که من همیشه باهاتون راجع به ضمیر ناخودآگاه حرف میزنم که ضمیر ناخودآگاه 95% از تصمیم‌ها و درک ما از جهان رو کنترل میکنه. مثل یک نرم افزار پنهان پس زمینه ذهن ما هست و تصمیم‌های ما رو هدایت میکنه و واقعیت رو از طریق باورها و تصویر ذهنی ما شکل میده. ولی این فقط یک ادعا نیست اون چیزی که دارم بهتون میگم، یک پدیده کاملا علمیه، ثبتش کردن. همون چیزی هست که وقتی راجع به RAS باهاتون صحبت کردم بهتون گفتم. مغز ما از بین میلیون ها اطلاعاتی که هر لحظه دریافت میکنه فقط چیزایی رو فیلتر میکنه که با باورها و تمرکز ذهنی ما همخونی دارن. مثلا شما یه ماشین خاص میخرید و بعد بیرون همه جا اونو میبینید. یه آهنگ جدید میشنوید و بعد میبینید که همه جا داره اون آهنگ پخش میشه. ذهن من RASش رو روی اون تصویر تنظیم کرده بود و همین باعث شد که من ناخودآگاه به جاهایی کشیده بشم که به این تصویر شباهت زیادی داره. وقتی چیزی رو توی ذهنتون تجسم میکنید مغزتون همون واکنش‌های عصبی رو ایجاد میکنه، انگار همون اتفاقا رخ دادن. هم جو دیسپنزا این آزمایش رو انجام داده، هم بروس لیپتون. 2 تا گروه رو انتخاب میکنن. گروه اول واقعا ورزش میکنن و گروه دوم فقط تصور میکنن که دارن ورزش میکنن و گروهی که فقط تصور کرده بود ورزش رو همون مقدار رشد عضلانی رو تجربه کرده بود. پس برای 1000مین بار دارم بهتون میگم مغز ما تفاوت بین خیال و واقعیت رو نمیشناسه و وقتی یک چیزی رو توی ذهنتون میبینید ذهن ناخودآگاه شما اون رو به عنوان واقعیت دریافت میکنه و بدن شما و تصمیمات شما رو به سمت اون هدایت میکنه. هر چیزی که توی ذهنتون جا بیفته شما شرایطش رو به سمت اون ناخودآگاه فراهم میکنید. اگر باور داشته باشید خوششانسید، ذهن شما موقعیت هایی رو میبینه که قبلا ازشون رد میشدید. اگر همیشه بگید که من شکست میخورم، مغز شما فرصت های موفقیت رو اصلا درک نمیکنه. پس مغز شما واقعیت های شما رو میسازه و این چیزی هست که برای من اتفاق افتاد. و من الان ازتون یه سوال دارم، اگر تا اینجای ویدیو رو دیدین، این هستش که ذهنتون داره چه چیزهایی رو برای آیندهتون میسازه؟ چه تصویری رو بارها و بارها توی ذهنتون مرور میکنید؟ هر چقدر هم که الان غیر ممکن به نظر بیاد اون چیزی که دارید تصورش میکنید، میخوام بدونید که یک روز واقعی میشه. پس چرا آگاهانه چیزی رو انتخاب نکنید که قراره یک روز تجربهش بکنید؟ اگر ویدیو رو تا اینجای کار دیدین میخوام یه کاری انجام بدید، چون شما وقتی این ویدیو رو میبینید و بعد کامنت میذارید انرژی که توی این محیط به وجود میاد خیلی بالاست. حالا چشاتون رو ببندید و تصور بکنید اون لحظه‌ای که همیشه میخواستید توش باشید، همیشه آرزوش رو داشتید، الان توش قرار دارید و میخوام اون تصویر رو واضح ببینید برای چند ثانیه. همین الان بشنویدش، لمسش بکنید. چند ثانیه این کار رو انجام بدید
و اجازه بدید از همین امروز که ذهن ناخودآگاه شما رو به اون سمت هدایت بکنه. و وقتی این کارو کردید میخوام توی کامنت برام بنویسید که من رسیدم. چون ما قراره باور بکنیم تمام چیزایی که میخوایم رو همین الان به دست آوردیم و چیزی وجود نداره که من در حسرتش مونده باشم. میخوام برام بنویسید تو قسمت کامنت ها وقتی که این کارو کردید من رسیدم. با باور کامل بنویسید که من رسیدم. بنویسید من به خواستم رسیدم. من رسیدم. و همین یک عکس کوتاهی میشه، یک اسنپ شاتی میشه توی ذهن ناخودآگاه شما از همین خواسته‌ای که دارید. یه چیز جالب بهتون بگم، من هیچ وقت دوباره طی اون سال به این تصویر فکر نکردم، چون اصلا نمیدونستم چیه، چون اصلا دغدغه‌اش رو نداشتم. و یکی از دلایلی که یک سال بعد وارد زندگیم شد همین بود، چون که من رهاش کرده بودم، چون اصلا برای من مهم نبود بهش برسم یا نه، چون من دغدغه‌های دیگه‌ای تو اون بره از زندگیم داشتم. و یکی از دلایلی که به حقیقت تبدیل شد همین بود، چون که من تو ذهنم دیدمش، ازش فقط لذت بردم و وقتی که برگشتم از اون مدیتیشنه، به لحظه حال اون موقع برگشتم، من فقط خوشحال بودم که همچین تجربه‌ای داشتم و این تجربه اینقدر برای من واقعی بود که من اصلا انگار گرفته بودم اون چیزی که قرار بود از رفتن به اون سفر بگیرم. اینا رو چرا دارم بهتون میگم؟ اینا تمام نکته هایی هستش که شما باید رعایت بکنید. اگر مدیتیشن میکنید، اگر که ذهنتون آزاد و رها باشه، شما کشیده میشید به اون جایی که باید برید. یه زمانی هست شما آگاهانه میایین تصویر سازی میکنید، مدیتیشن میکنید، خیلی خوبه، من هم بسیار زیاد این کار رو انجام میدم. یه زمانی هست شما انقدر حالت خوبه یا انقدر بیخیال شدی دیگه، یا انقدر دیگه برات مهم نیست چه اتفاقی داره میفته، که من اونجا بودم، که میگی بذار فقط چشام ببندم ذهنم آروم بکنم. و همین اگر در لحظه حال قرار بگیری، اگر توی همون پرزنت مومنت باشی، ذهن شما کشیده میشه به اون جایی که باید بره. و وقتی که ذهنتون به اون جای کشیده شد، هر کجا که بود، ازتون میخوام رهاش بکنید. دیگه نجنگید براش، دیگه دنبالش نرید ببینید که کجاست، چی میشه، پس چرا اون روز اومد دیگه نمیاد. فقط از احساسش لذت ببرید. لذت ببرید که دیدینش و اتفاق افتاد. من اون لحظه احساس کردم که بهترین سفر زندگیم رو رفتم. اینقدر شارژ شده بودم از زیر اون نور آفتاب بودن که احساس کردم که من واقعا دیگه فکر نمی کنم بخوام توی زندگیم که همچین جایی برم، برای اینکه من بهترین تجربه رو، بهترین خاطره رو از اون جایی که نمیدونم کجاست گرفتم. و بعد برای من این اتفاق افتاد. اینو براتون تعریف کردم که بگم خواسته های ما شاید توسط ذهن منطقیمون خیلی دور از دسترس باشن، ولی توی ذهن ناخودآگاهمون همه چیز ممکنه. و ماها انسان‌ها جوری آفریده شدن که به خواسته هاشون دست پیدا بکنن تا زمانی که خودشون برای خواسته هاشون و باورهاشون محدودیت قائل نشن. اگر من اون لحظه با خودم میگفتم نه بابا من کجام و این لوکیشن کجا، مطمئن باشید ذهن من دیگه دنبالش نمیرفت. مطمئن باشید که ممکن بود این اتفاق تو زندگی من 10 سال بعد اتفاق بیفته. 10 سال بعد به وقوع بپیونده، برای اینکه من اولین باور محدود کننده رو برای خودم خلق میکردم توی همون لحظه و ذهن من دیگه دنبالش نمیرفت و میگفت که نه بابا این کجا و اون کجا، پس مسلماً ببندیم دفتر اینو و دیگه نریم دنبالش که تو زندگی این آدم همچین واقعی رو ثبت بکنیم. پس یادتون نره اون کاری که گفتم رو انجام بدید و بعد توی کامنت ها برام بنویسید من رسیدم و برای همدیگه کلی انرژی خوب بفرستیم. اون تصویر رو ببینید و بعد رهاش بکنید و ازتون میخوام بهم قول بدید هر زمانی که رسیدید به اون چیزی که الان توی این ویدیو تصور کردید، بیاین زیر کامنت خودتون و تا اونجایی که دوست دارید با جزئیات برای بقیه بنویسیدش و هممون در کنار هم لذت ببریم، چون یکی از بزرگترین ذوق و شوق‌های من برای اینجا بودن وقتی که شماها میاین مینویسید و میگید که چقدر رویاهاتون سریع به واقعیت تبدیل شدن. زیر این ویدیو توی کامنت ها منتظر خوندن من رسیدم هاتون هستم.